سفر دریچه‌های روشنی رو به جهان هستی برای انسان باز می‌کنه و بیشک یکی از آرزوهای بشر رفتن به نقاط مختلف دنیاست. اما چه خوبه که سفر از خونه آدم یعنی وطنش آغاز بشه و وطن برای من یعنی ایران جان، خونه ای که مهد سیاحت و حکمت و فتوته، مهد قنات و قناعت، سخاوت و نجابت، صداقت و شجاعت و اصالته، خونه ای که وجب به وجبش سرزمین مادری فارس، ترک، بلوچ و کرده، سرزمین مادری لور، تالش و گیلکه، سرزمین مادری بندری و ترکمن و عرب خوزستانه، سرزمین مردمانیه که اتحاد، همدلی و مهربانی بخشی جدا ناشدنی از هویت ملیشونه. سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی‌های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. در قسمت گذشته در سفرم به استان فارس، پس از دیدن کاخ اردشیر و کتیبه‌های پر افتخار ساسانی در محور ساسانی، برای دیدن هدف اصلیم در مسیرم به عشایر قشقایی رسیدم. هدف من رسیدن به دره بی‌نظیر هایغر بود. میخوام ببینم اسم هایغر ربطی پیدا میکنه به تاریخ و فرهنگ قشقایی‌ها؟ قبل از که هایغر باشه گلنوچان بوده. گلینوچان؟ گلنوچان یعنی بله چی؟ یعنی عروس پرت شد. عروس سوار بر اسب بوده. اسب از شتر، از رمه شتر میترسه. شترها رو که میبینه این از دره پرت میشه پایین. پس اسم قدیم اینجا گلین اوچان بوده. بله گلنوچان. به خاطر عروسی که اونجا پرت شده. بله چرا هایغر چرا؟ نیروهای انگلیسی رو میکشونن تو این دره تا جایی که میرسه که اینا دیگه در تیر رس بودن، فریاد میزنه هایغر، یعنی هی شلیک کنید. شلیک میکنن و اون کاپیتان بنو میکشن و ارتش انگلیسی عقب نشینی میکنه و به کمک جنوب نمیرن. چقدر جالب. پس این هایغری که گفته میشه یعنی که های بزن، از اون زمان برگرفته شده و از اون زمان در حقیقت به جا مونده، از بخشی از تاریخمون به جا مونده که یعنی های بکش یا های بزن یا های شلیک کن. های شلیک کن. آقا لطفا ایشون همسرتونن؟ نه ایشون همشیره ما هستن. همسر ایشون همسرشون هستن. بله. اسمشون چیه؟ آقای احتشام هستن. ایشون چی؟ زهرا خانم هستن. زهرا خانم. زهرا خانم یه سوال میتونم بپرسم؟ شما با آقای احتشام کی آشنا شدید؟ کلا مراسم ازدواجتون چه شکلی بوده؟ من میخوام بدونم که این سیستم ازدواج توی قشقایی ها یه خورده قدیمی‌تر. شما چند سال ازدواج کردید؟ ما الان 10 سال. 10 سال. مثلا 10 سال پیش سیستم ازدواج شما به چه شکل بوده؟ به شکل همون زمان قدیم دیگه. چجوری شما ازدواج کردید؟ زمان قدیم مثلا زمان عشایر، الان هم هنوز همون رسمو داره، رسم عشایری خودشو قشقایی. یعنی شما از هر کی خوشت بیاد یا آقا خوشش بیاد به خانمش به پدر مادرش میگه؟ انتخاب فقط پدر و مادر است. یعنی الان مثلا پدر و مادر ما انتخاب و دیگه انتخاب صحیح رو قبول میکنن دیگه، ما هم مجبوریم دیگه همون حرفی که پدر و شما آقای احتشامو مادر دیدید؟ ما دیگه زمانی که احتشامو دیدم دیگه کل حرف و صحبت ها و انتخابات تمام شده بود دیگه. شوخی میکنی؟ یعنی شما نمیدونستید اصلا این اتفاق داره میفته؟ یعنی پدر مادرها که با هم صحبت گفتن که دیگه حالا طرف مقابل داریم و میاد و از یه حرفا، حالا پدر و مادرها صحبت‌های خودشونو کرده بودن دیگه تمام. و شما اصلا آقای احتشامو ندیده بودید؟ ندیده بودم. چه جالب. دیگه صحنه آخر دیگه لحظه‌های آخر. صحنه آخر یه دفعه دیدید که مواجه شدید با آقای احتشام. آره که ایشون قرار همسر شما باشه. و شما راضی بودید؟ دیگه ما هم به همون حرف صحبت‌های پدر و مادرمون احترام گذاشتیم.
و دیگه قبول قبول کرد. کردیم. آره. چقدر جالبه. آره خب دیگه قبول کردیم. حالا چه الانم دیگه همون احترامی که به صحبت‌های پدر و مادرم داشتم الان می‌بینم که خیلی خوب بوده، انتخابشون خوب بوده. به به. آقا احتشام پرچمت دیگه- بالای ها. ماشاءالله. زندگیمون خوبه. خدا رو سر هزار مرتبه شد. آره، خدا رو شکر. دیگه. پس راضیید. آره دیگه. و ایشان فرزند شما حتما. آره این دخترم. ماشاءالله. اسمشون چیه؟ الناز. خدا حفظشون میکنه. الناز، عمو عزیزم چند سالته؟ 7 سالته. خدا حسابی سلامت نگهت داره و موفق. پس اینطور هنوزم به همون شکل دارن ازدواج میکنن، درسته؟ یعنی پدر مادرای آقایون و خانوما، یعنی عروس و داماد میبینن میپسندن و بعد میگن که شما رو تو برای هم آره مناسبید. دیگه مثلا رسم قشقایی در کل اینجوره. حالا بله. خیلی جا اینجوری بوده. دیگه آره. بعد آقای رسمای تشام هم دیگه راضی بوده. نمی‌دونم. آقای تشام که چرا راضی آره نمیشه دیگه. همسر آره. به این خوبی به قول ایشون از خداشه. آره دیگه. انشالله. ولی الانم مثلا جاهایی که همون احترام و براشون مهمه همون رسم و رسومات هست. بله. حالا بعضی جا یعنی جاهایی که هنوز اصالت‌ها اصالت، توی آره. زندگیشون جاریه، اون اینها رو دارن، این رسم و رسوم دارن و بهش آره. احترام میذارن. آره دارن بهش احترام میذارن. خیلی جالبه. آره. بعد شما فکر میکنید این سوال همیشه برای من پیش میاد که دوست دارم مثلا بدونم، نمیدونم شاید پرسیدنش اشتباه باشه یا درست، ولی خیلی دوست دارم نمیخوام مقایسه بکنم، میخوام ببینم که شما فکر میکنید شماها عشایر، مخصوصا خانوما، زندگی بهتری دارید یا خانمایی که توی شهر زندگی میکنن، یا کلا آدمایی که توی زندگی عشایری و طبیعت زندگی میکنن فکر میکنید زندگیشون جالب تره یا اونایی که تو شهرن؟ خب حالا زندگی عشایری تا زندگی میخوام نظر شهری شما رو مثلا بدونم. فرقش که خیلی زیاده. خب ولی حالا من خودم در کلی زندگی عشایری رو خیلی بهتر از زندگی شهری میدونم. شما واقعا زندگی عشایری بهتر از شهری می‌دونید؟ چرا؟ خیلی مثلا کارهای عشایر خیلی زیاده. خب سختی خودش هم داره، ولی خب در واقع به خاطر طبیعت و این هوای آزاد و همون آرامشی که تو این هوای آزاد داری خیلی به نظر من اعصابت خیلی راحت تره. آفرین. آره دیگه تو شهر و مثلا چجوری بگو بگم؟ راحت بگو حرف دلتو. بگو تو شهر فکر می‌کنید چی وجود داره که تو شهر حالا چیزای خاص خودشو داره، به قول معروف از لحاظ امکاناتش کامله، رفاهش بیشتره. رفاهش بیشتره، ولی خب در کل اعصاب و آرامش راحت نداری تو شهر. واقعا قبول دارم. جواد آقا، ساده زندگی کردن عشایر، ساده زندگی بله. کردن. نگاه این کوه‌ها که شما برید انواع داروهای گیاهی هست. بله. و این همشیره ما آقای احتشام که مثلا صبح که بلند میشه با هوای آزاد خدمت هم، تمیز. با صدای این پرنده ها بلبل و خدمتت هم صدای اسب و بله. حیونا خدمتت هم آشنایی دارن. اینا خودشون یه موسیقی طبیعی بله، بی‌نظیره. تولید کننده خودشون هستن. آفرین، مصرف کننده نیستن، بله، بیشتر تولید کننده عشایر. تولید کننده خودشون هستن. گیاهایی که تو این کوه هست گیاهای دارویی، اصلا نیاز به دکتر نیست، اصلا مریض نمیشن. اگر هم مریض بشن خیلی کم. خودشون بله به سنتی و اون گیاهایی که دارن. مثلا جواد جان این بافتنی رو می‌بینی، این گیلیمو می‌بینی یا جاجین، این خدمت هم کلا ذهنی است. نقش و نقوش همه نقش ذهنی. نگار کلا ذهنی است که خودشون بافتن. مثلا اینا کلا به به. کار خودتونه؟ بله. ماشاءالله. یکی از بهترین صنایع دستی کشور همون بافته ها و در حقیقت فرش و گلیمه که بخش بزرگیش و بخش بسیار با کیفیت، یکی از بخش‌های بسیار با کیفیتش رو خود عشایر قشقایی می‌بافن. فرش‌ها و گلیم‌های قشقایی بسیار معروفه و جزو نفیس‌ترین و بهترین فرش‌ها و بافته‌هایی که توی کشور عزیزمون وجود داره و توی دنیا در حقیقت وجود داره. و خب این آرامش و این زیبایی بخشش هم به خاطر همین صنایع دستی، این هنریه که تو بله، وجودتون بله، هست. و اینه که پس زهرا خانم میگن که دوست ندارم برم تو شهر. شهر یه آرامشی داره، به هر حال دوش آب سرد و گرم در جا هستش، گاز رو روشن می‌کنی، همه چیز به راه. اینا خیلی نعمت‌های بزرگیه که ما شهری‌ها باید قدرشو بدیم. ولی شما هم نعمت‌های بزرگی دارید. یخچال شما مشکه. بله این یخچال ما هست. گوشت چجوری نگه می‌دارید؟ گوشتم خدمت عرض کنم، قدیما که مثلا یک کره یا بره می‌کشتن، اینو بزغرمه می‌کردن. درسته. بزغرمه می‌کردن، می‌ذاشتن تو پوست
همون خود بز. گوسفند. بله آفرین، نگه گوسفند. می داشتن و هر وقت که اون تو خراب نمیشه. نه این تو خراب روغن نمیشه. خودش پخته روغن شده خودش. راحت هر بله، وقت پخته سفره شده میشه. آماده چشم. خراب نمیشه و هر وقتی میخواستن مصرف کنن اندازه مصرف رو در میوردن دوباره میپختن و میخوردن چقدر جالب. که اینجا بیبی شاید بهتر از من بدونن، یعنی بهتر از همه بدونن. بیبی شما توی قدیم چقدر گوشت مصرف میکردید؟ ترکی اینجا ترکی. دیگه oğlan öyleydi koyduk patını, koyduk patını pişirdik. خب چقدر مثلا هر چند وقت یه بار استفاده میکردید؟ Diyelim ki eğer konak bir komutladı ki, eli özümüz dedi ki, kere dedik. Kere yarısını bir şey yerdik, yarısını gene koyduk seher bir şey. Mesela seyrek çağ doğar öldürüp koyduk karnına. Koğurup koyduk karnına. Koyduk böyle mesela bir hafta, 2 hafta. Seher verdik yaka. Onun azaz kırağından hay sakını kese koyduk. İstini diyeyim. چه جالب. Bilakis. یه بخشایشو متوجه نشدم. مادر میگه خدمتت کردم اگه خودمون بودیم که یه کره یا یه بره که میکشتیم اینو دو کره میشه بچه بز ولی چیز بره میشه بچه گوسفند. خب میگه ما اگر خودمون بودیم این کره یا بره رو که میکشتیم 3 بار یا الی 4 بار اینو میپختیم میذاشیم تو شکم خودش یعنی توی پوستش بله. خدمتت کردم میخوردیم و اگر میمونی بود که همون یه دو کره رو با میمون کامل میخوردیم و تموم میشد. بعد چند وقت یه بار گوشت میخوردن؟ خب قشقایی‌ها و عشایر چون همیشه که نمیتونن هی سر ببرن. همیشه نمیتونن، مثلا 2 هفته هر 2 هفته یه بار این کار انجام بله میدن. یه بار اینا. ولی بیشتر از غذای گیاهی و فرآورده‌های ماست شیری و ماست دوغ و استفاده بله می‌کنن. از این استفاده میکنن. خیلی جالب. کاملا از این استفاده میکنن که همیشه بدنم سالم، آفرین. هیچ گونه چربی، هیچ گونه ناراحتی. کارم زیاد میکنن. بله کارم زیاد میکنن و شیمیایی هم نیست. این غذایی که میخورن شیمیایی نیست. همه چیز کاملا طبیعی. حیوانات تو کوهستان بود و گیاهای گون و خدمت جاشیر و این چیزا میخوردن. بله. بهترین روغن، بهترین کره و بهترین ماست و درود بر همتون. دم همتون گرم. ان شاءالله که همیشه خوش خورم باشید. یه بخشی از هویت ملی کشورمون همین فرهنگ و همین تاریخ هاست و همین مراسم‌های خیلی خاصه که شاید توی هر نقطه از جهان واقعا پیدا نشه و اینها برای من خیلی جذابه، مخصوصا وقتی که سینه به سینه به ارث میبرن عشایر ما و اونها رو بهمون منتقل میکنن. بخش جذاب سفر من یک بخشش همینه که این تاریخ رو، این فرهنگ رو بشنوم و ازشون چیزی یاد بگیرم. دمتون گرم. دیگه کم کم وقت اون بود که به راهم ادامه بدم تا به هایغر برسم. اما میهمان نوازی و معرفت قشقایی اجازه رفتن به من نداد و خانواده آقا لطف‌الله برای من یه ناهار قشقایی تدارک دیده بودن. به به، دست شما در نکنه. یعنی واقعا یه غذای بی‌نظیر قشقایی برای ما ساختن، پختن و اسمش هم هست بزقرمه. بله. بزقرمه رو تقریبا تو همه جای ایران من امتحان کردم و خوردم. غذایی که تو همه ایران هست. اما یه تفاوتایی داره که من اینجا نمیدونم. تفاوت بین بزقرمه قشقایی با بزقرمه‌های دیگه، مثلا توی کرمان، توی شاه سونا و توی خیلی جاها من بزقرمه خوردم. ببین فرق بزقرمه شما قشقایی‌ها با دیگر اقوام در چیه؟ Herkes zorba bir şey herkesin elinden de desteceğim دیر نه فرق وارده bu bozgurmeyi ki mesela ayrı il dizedir, mesela Arap dizedir, Lor dizedir, Kürt dizedir. Ve bu bozgurmeyi ki ez Kaşkay'ımız dizedir, siz içine ne var tekireniz ki bu kadar hoşmazda oluyor? Farkı artık tadır. Karagurda atirek hoşmazda olur. متوجه شدم. پس یعنی قرقرو توش می‌ریزید. فرقش بین اینه. چون من توی شاه سونا بزقرمه‌ای که خوردم با دوغ درستش می‌کردم. اینجا شما قرقرود می‌ریزید، یه جاهای دیگه هم ربع انار می‌ریزن. یعنی فرقش با همون افسودنی‌هاییه که داخلش داره. به به، دست شما در نکنه. بسم الله، بفرمایید. چه گوشتیه؟ این زهرا خانم این چه گوشتیه؟ این گوشت کره است. کره میشه بچه بز، یعنی بزغاله. بچه بز، آره. برای همین بهش میگید بزقرمه؟ آره دیگه. نه در کل مثلا ما تو فصل تابستون که هوا گرمه از گوشت کره استفاده میکنیم چون سرده. طبع گوشت بز سرده، گوسفند که گرمه. حالا بز و مثلا کره بز و ما تو تابستون استفاده میکنیم دمای هوای گرم. هوای گرم.
بعد گوسفند و بره و تو زمستون تو که زمستون آدمو گرم بکنه. آره دیگه بله. فلسفه شرایط جالبی. گرم داره. یعنی هر اتفاقی که توی اشاره میفته بابتش فکر شده، بابتش کلی آزمون و خطا انجام شده تا به اون نتیجه رسیدن. یعنی ما الان تو شهر به هر جایی رسیدیم به خاطر نیاکانمون بوده، به خاطر اتفاقات، آزمون و خطاها، تجربیات بزرگ نیاکانمون بوده که الان تو شهر دقیقاً همون راه و روش رو به شکل‌های دیگه دارن به زندگی توی زندگی شهری در حقیقت آوردن، به خاطر اینکه با زندگیشون وفق داشته باشه. اما ریشه همه اینها از همون نیاکان ماست. بسم الله. آقا رضا. دیگه به به، دست شما در نکنه. شنیدم قشقایی‌ها هم گوشخورن هم طریق‌خور. بله بله قربان. میشه جونتون. یکی از خوشمزه‌ترین غذاهای اشاری که تا حالا خوردم متعلق به همین قشقایی‌هاست. بز قرمه. خیلی خوشمزه است. این قارا یا همون قرقروری که توش زدن یه طعم به خصوصی بهش داده که خاص خودشه. سالاد شیرازی. آدم بیاد استان فارس کنار قشقایی‌ها باشه و سالاد شیرازی هم کنارش نباشه اصلا جور در نمیاد. سالاد شیرازی مختص شیرازی هاست ولی خب همه جای ایران دارن ازش استفاده میکنن و یکی از خوشمزه ترین سالاداییه که من تا حالا خوردم. یه نکته خیلی جالبی که من اینجا میبینم اینه که از سفره پلاستیکی یا سفره یارمصب استفاده نکردن و این یعنی یه فرهنگ بسیار غنی و با ارزش، برای اینکه میدونن چقدر سفره پلاستیکی اثر منفی داره. خیلی به من میگن که من آخه خودم هم تو خونه خودم از سفره پارچه‌ای استفاده میکنم، به من میگن که خب این سفره پارچه‌ای به درد نمیخوره برای اینکه روش وقتی که غذا بریزه رنگش عوض میشه. من میگم این ذاتش اینه، کثیف نمیشه، شما میشوری فقط رنگش عوض میشه. بنابراین با این کار باعث میشه که هم سنتامون حفظ بشه و این سنت در حقیقت به خاطر حفظ طبیعته. و سفره یارمصب یا سفره پلاستیکی هم تو خونمون استفاده نمی‌کنیم و نمیاریم و من این رو هم از عشایر ایران یاد گرفتم.